در این که زیاد چیزی ندارم، راجع به چیزای زیادی مطمئنم یقینا میشه صحبت کرد. اثری که بین فانتزی و ریالیتی خودش رو نگه داشته، اثری که پر از خشونت و راجع به گرافیک وایلنس میشه کلی صحبت کرد. من شخصا سعی میکنم یکم لین کنم روی این سمت که اونقدر چیز عجیب و غریبی برای گفتن ندارم، چون حس میکنم از اون اثری که you had to be there یا نیاز راجع به بک‌گراندش بیشتر دونست، با اثرهای مشابه زمان خودش مقایسه کرد و الی آخر که من این دانش رو الان ندارم، ولی هنوز نتیجهش میتونه این باشه که بگم اثری که اثر تایملسه که من اینو میتونم همین الان به یک نفر نشون بدم و نگم برای 1993. به شدت کار تمیزه و شکل روایتش هم چیز خیلی کهنه یا ساده ای نیست. نیاز نیست بگیم سطحی و این حرفا، البته نه که خیلی اثرهای جدید پیچیدگی خیلی جذابی دارن، ولی خب کلا چیزی نیستش که بگم سادگی اثرهای قدیمی رو داره و این سادگی مثلا آزاردهنده است. شاید بیشترین چیزی که منو شخصا اذیت کرد یا در از به چشم اومد و اینطوری نیستم که مثلا بخوام بگم کم گذاشته و خیلی سختگیری کنم، ولی مثلا به چشمم اومده اینطور فعلا به نظر میاد این پکت بودن انیمه بود که شاید یک سری جواز میشد مثلا لذت کافی و نهایی رو نبرم. بین این قضیه پکت بودن انیمه هم حالا بین بچه‌ها که ما داشتیم میدیدیم مخالفتی نبود که از یه طرف اوکیه ها، مشکلی نیست، نیاز نیست هر اثر سابستنس داشته باشه، به همه چی داستان عجیب و غریب بده، کاراکتر بده، بک‌گراند بچینه، این کارو بکنه اون کارو بکنه، ولی هنوز نمیشه این قضیه رو زیر سوال برد که یک سری جاها لذت یک سری چیزها، تاثیر یک سری چیزها رو با انجام دادن یک سری کارهای به خصوص میشه به دست آورد که البته اوکی نیازی نبود. اگر صرفا بگیم این اثر یک پویانمایی، یک وایب، یک چیز استایلیش for the sake of being استایلیش بودن، فوق‌العاده کار خودش رو انجام میده، اما خب هنوز این به چشمم میاد که یک سری چیزها سریعتر از اون چیزی که به نظر میاد یا نیاز بوده جلوتر پیش میرفتن، انگار که کارگردان فرصت نداشته، بودجه نداشته و یه سری جا باعث شده کم بذاره، شاید نمیدونم، ولی در نهایت اصلا یک چیز کلاسیک زیباست که اصلا نمیتونی تصور کنی قراره به کجا کشیده بشه و چه جوریه. اثرهای زمان 1980 1990 کلا یک سری جا خیلی اثر میچریان که چیزای عجیب و غریبی رو تو خودشون جا میدن و این هم یک کار جالبی رو با این قضیه کرده، یک سرگرمی که ادالته، هنتایی نیست حداقل، ولی هنوز اون خشونت، اون وایلنس رو خودش داره که یک سری جاها شامل پورنوگرافی هم میشه که آزاردهنده است، لذت بخش نیست، ولی تو خودش این چیزها رو در نهایت جا میده که بخواد یک حالت دارک فانتزی به خودش بگیره که محدود به یک زمان به خصوص نباشه. اینطور شاید بگم بهتره. توی اون تعریف کلی مثل یک هفت‌خانه رستم میموند برای من که یه داستان عشق و انتقامی هم اون پشت هست و از هر خان و هر راه حل و هر دیزاین و هر چیزی که داره میشه یک جور لذت برد، از اینکه چطور برخورد میکنن کاراکترها با ابستیکلی که جلوشون قرار میگیره تا دیزاین اون دیمن ها و ابیلیتی هایی که دارن، شخصیتشون و شکل درگیریشون. ولی اصلا همه اینا به کنار، شما این لحظه رو تو اینترو انیمه نگاه کن. It's such a vibe. یعنی اگه وایبشو بگیرید و لذت ببرید با یه شاهکار طرفی، یک وحشی زیبا یا یک زیبای وحشی شاید توصیف خوبی باشه از کلیت قضیه و چیزایی که تو خودش جا میده و بیشتر از این اونقدر ننوشتم. من نینجا اسکرول رو همینطوری نمیشناختم و به عنوان یکی از کارهایی که تو کارنامه کاواجیری هست دانلود کردم و خب باد جرنی برای من اون شکلی ایمپکت فول شاید نبود و شاید یه سری چیزا رو کچ نکردم. یعنی اصلا باید تاکید بکنم که اگه واسهتون سوال بود چرا فلان چیز و فلان چیز رو اشاره نمیکنه بهش، یعنی کچ نکرده، تا حدی احتمالاً این مسئله هست و اگه خواستید به چیزی اشاره کنید و مستقیما به من بگید لطفاً هیوی اسپویلر بزنید. ولی از یه طرف یه سری چیزا هم هست که الان کلا نمیگم. چرا؟ من قبلا این کاری که میکردم و ترجیح میدادم این بود که تجربه خودم رو نگه می‌داشتم، مثلا همین متنی که الان نوشتم، همین صحبتی که تا همین الان باهاتون کردم، اینو نگه می‌داشتم، بعد کلی ریویو می‌دیدم، کلی راجع به پروسه همه چیش میخوندم و یاد میگرفتم، بعد با نظر خودم مقایسه میکردم، نظر خودم رو کاملتر میکردم یا یک نظر دیگه‌ای به خودم میگرفتم و فرم میدادم، اما اون تجربه رو برای خودم نگه میداشتم یا حالا با یه دید دیگه دوباره سراغ اثر میرفتم. ولی خب الان اگه بخوام همچین ویدئویی بدم نمیشه. این فرمول فرست ایمپرشنی که دارم سال اخیر باهاش میرم جلو، هر جور که شده اینطوری هم که هر چقدر ویدیو کوتاه هم بشه ترجیح میدم خودم محدود کنم و بگم همینه، من تو برداشت اولیم
میگم از تجربه اثر اینا چیزایی بود که تو چشمم اومد. اینجوری نیستش که بد باشه، فریم بای فریم زیباست، رو مغزتون با میله سوزون نمیشه یک سری فریم ها. یک سری جا اینطوری که اوکی الان من جلوتر برم چه چیز بربریک یا گرافیک وایلنس یا قراره یهو ببینم یا چه پورنوگرافی عجب غریبی که ویرد بشه. من تو چند وقت اخیر بهترین اثری که دیدم گرافیک وایلنس رو تبدیل به آرت کرده بود دیویل من کرای بیبی بود که خب اون دیگه یکی از اون اثرهای کلیدیه که من کلی راجع به این اثرهای کلیدی توی این چنل صحبت میکنم. ولی اگه اونو زمستون دیدم و تا الان این یکی دیگه از اثرهایی که کنار اون قرار میگیره، نه اینکه به همون حد زیباست یا در کنار اون قرارش میدم، و از این نظر که توی اون گرافیک وایلنس به خصوص اینم بهش اضافه شد. حالا فرض کنید من تو 2024 دارم مثلا اثرهای مختلف رو پشت سرم تجربه میکنم، حرفم اینه، پوینتم اینه، یکی دو تا اثر 5 تا اثر مثلا اینجوری کنار هم قرار میگیره. فرض کنید این اثر رو شما اون زمان تو 1993 دیده بودید که انیمه اصلا یه چیز مخفی بود کلا، چه برسه به این که حالا مثلا این یه دونه به خصوص رو پیدا کن، یک اثری که میتونه میچر ادالت دارک فانتزی باشه که سرگرم کننده و اینترتینینگه و قطعا یک تجربه جادویی رو براتون میسازه. همین الانش هم احتمالاً ممکنه همچین اثری براتون باشه به واسطه اینکه چقدر تجربه دارید از مدیوم انیمه یا چیزهایی که گرافیک وایلنس رو به شکل به خصوصی تو خودشون جا میدن یا زیبایی یک سری چیزها رو به تصویر میکشن. زیبایی یک دیمنی که از تتوهاش مار بیرون میزنه و وحشتی رو هم قطعا به همراه خودش داره و لذتی هم ازش میشه برد. این بود اون کل تجربه اولی که من ازش داشتم. حالا تجربه کلی میگم چون واقعا با جزئیات هم نشد، ولی اثر در کل چیز دوست داشتنی بود. میگم اون فاز 7 خان رستم توری من لذت بردم و اگه چیز خیلی بیشتر از اینه حقیقتا شخصا من متوجه نشدم. خوشحال میشم که شما تو کامنت ها بهم بگید، یا اگه نه بازم اوکی، من خودم قطعا ریسرچ های کافی رو براش خواهم کرد و در فرصتی مناسبتر احتمالاً براش ویدیو بازم بدم، چون قطعا متوجه میشم که با چه اثری طرف بودم. و اصلا میگم اسم کارگردانش رو وقتی گفتم کارنامه‌اش رو دانلود کردم به خاطر اینکه هر اثری که این شخص داده یکی از یکی مهمتره. اصلا مهم نیست صرفاً پویانماییه یا یک چیز سایبرپانک عجیب و غریبه. نظر شما راجع به اثر چی بود و این حرفا لطفاً برام کامنت کنین. این قضیه اسپویلر اینا لطفاً فراموش نشه و چیز دیگه نمیمونه. دمتون گرم و شب و روزگار خوش.